حکایت مات کردن دلقک سید شاه ترمد را. شاه با دلقک همی شطرنج باخت، مات کردش زود خشم شه بتاخت. گفت شه شه و آن شه کبراورش، یک یک از شطرنج میزد بر سرش. که بگیری نک شهت ای قلتبان، صبر کرد آن دلقک و گفت الامان. دست دیگر باختن فرمود میر، او چنان لرزان که او را زمهریر. باخت دست دیگر و شه مات شد، وقت شه شه گفتن و میقات شد. بر جهید آن دلقک و در کنج رفت، شش نمد بر خود فکند از بیم تفت. زیر بالش ها و زیر شش نمد، خفت پنهان تا ز زخم شه رهد. گفت شه هی هی چه کردی چیست این؟ گفت شه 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 شاه گزین. کی توان حق گفت جز زیر لحاف، با تو ای خشم آور آتش سجاف. ای تو مات و من ز زخم شاه مات، میزنم شه شه به زیر رخت هات. چون محله پر شد از هیهای میر، وز لگد بردر زدن وز دار و گیر. خلق بیرون جست زود از چپ و راست، که مقدم وقت عفو است و رضاست. مغز او خشک است و عقلش این زمان، کمتر از عقل و فهم کودکان. زهد و پیری ضعف بر ضعف آمده، وندران زهدش گشابدی ناشده. رنج دیده گنج نادیده زیار، کارها کرده ندیده مزدکار. یا نبود آن کار او را خود گوهر، یا نیامد وقت پاداش از قدر. یا که بود آن سعی چون سعی جهود، یا جزا وابسته میقات بود. مرورا درد و مصیبت این بس است، که در این وادی پرخون بی کس است. چشم پر درد و نشسته او به کنج، رو ترش کرده فرو افکنده لنج. نه یکی کوهال کو را غم خورد، نیش عقلی که به کهلی پی برد. اشتهادی می کند با هزر و زن، کار در بوک است تا نیکو شدن. زان رهش دور است تا دیدار دوست، کو نجوید سر رئیسی شار زوست. ساعتی او با خدا اندر عتاب، که نصیبم رنج آمد زین حساب. ساعتی با بخت خود اندر جدال، که همه پران و ما ببریده بال. هر که محبوس است اندر بو و رنگ، گرچه در زهد است باشد خوش تنگ. تا برون ناوید از این ننگین مناخ، کی شود خیش خوش و صدرش فراخ. زاهدان را در خلا بیش از گشاد، کار دو از سر نشاید هیچ داد. که از زجر خود را بدر راند شکم، قصه آن بی مرابدی ها و غم.